با سلام به دوستای عزیزم. ببینید ما اینجا داشتیم برای خودمون رنگ پلی می‌دادیم، یه چاپری بهمون خورد، دمیج چاپر ما رو سریع رسون به 20%. بعد یکم برامون عجیب بود، با رفیقام هم داشتیم پلی می‌دادیم، یکم برامون عجیب بود، گفتیم بریم یه جا بپریم. اومدیم این ور پریدیم، وقت نزدیک بود چاپر بترکه. وقتی پریدیم ببینید این چطوری منو میزنه، مثل سگ ما رو زد قشنگ. ببین به ما تجاوز جنسی کردن. بعد من گفتم لابد یه چی داره، عادی زده دیگه، چه ربطی داره، ممکنه عادی بزنه با اون LMG دستش. رفتیم جلوتر، من از کجا بدونم طرف اینطوری زد، گفتم اینم باز عادی. بعد دیدم این طرف اصلا داره میپره، 300 متر داره میره هوا میاد زمین. بعد این مادر جنده کسننه میتونه فالووراش از من بیشتر بشه، عیبی هم نداره. تهش هم میایم به اینا فوش بدیم، یه سری روشن فکر مادر جنده تر از این چیتارای خارکسته میان میگن ادب تو حفظ کن. آخه کیرم تو کس مادر طرف چیت زده، من ادب کیرم حفظ کنم؟ نگاه کنید مثلا کیرم تو این گیم کسشیر.